من بیش از یک دهه از زندگیم را در سفر گذراندم. نقاط مختلفی از ایران را دیدم و به طیف گسترده ای از اقلیم ها سفر کردم. انسان ها تاریخ را می نویسند. اسم من امید عبداللهی است. پژوهشگر و مستندسازم. کتاب های تاریخ بسیاری خواندم، از آثار کهن تاریخ تا دوران مدرن جهان، از هرودوت و استرابو و طبری تا مشیر و دوله و دیاکونوف و ریچارد فرای. اما در میان آنها یک کتاب نظر مرا بیشتر به خود جلب کرد، ارجان و کوکیلویه، کتابی از هاینز گاوبه، استاد باستانشناسی دانشگاه توبینگن آلمان. اولین چیزی که ذهن مرا به خود مشغول ساخت نام این کتاب بود، کوکیلویه. این نام به چه معنا بود و از کجای تاریخ می آمد؟ پاسخم را از نوشته های از قرن چهارم هجری گرفتم. ابو اسحاق صخری، مورخ ایرانی قرن چهارم هجری، در کتاب مسالک الممالک از مردی نام برده که اهل خمایگاه سفلا در شرق یاسوج امروزی بوده، مردی که در اوایل قرن سوم هجری میزیست. نامش گیلویه بود و از اعضای قبیله بزرگی به نام زمیگان، قبیله پارسی تبار در جنوب زاگرس که فردی به نام روزبه ریاست آن را بر عهده داشت. ابن هوقل، جغرافیدان عرب قرن چهارم هجری، قلمرو قبیله زمیگان را از غرب استخر فارس تا شرق خوزستان و از جنوب اصفهان تا شمال خلیج فارس نوشته است. این قلمرو در روزگار سلطه خلفای عباسی ایام ناآرامی را می‌گذراند. زمانی که گیلویه فرزند مهرگان و نوه روزبه عهده‌دار ریاست قبیله زمیگان شد، بیش از دو دهه به نبرد با دست نشاندگان خلفای عباسی همت گماشت. گیلویه زبان خشم فرو خفته دو قرن ظلم و ستم خلفای عرب بر مردمان نیک سرشت ایران بود. در طی این نبردها امرا و فرماندهان عرب زیادی از جمله مغل ابن عیسی حاکم بیرحم فارس را از پای در آورد. آنچنان جنگید و آنچنان دشمنانش را از پای در آورد تا سرانجام کشته شد. مردی که آوازه نبردهایش از فارس تا خوزستان و از خراسان تا بغداد پیچید و آوازه همین نبردها سبب شد تا از قرن سوم هجری کوهستانهای جنوب زاگرس را به نام او کوهستانهای گیلویه و سپس کوه گیلویه خواندند. اکنون ما در این سرزمینیم، سرزمین کوه گیلویه، جایی که قرن هاست بخشی از سکونتگاه کهن قوم بزرگ لور به شمار می رود. سرزمینی که اگرچه از سال 1342 شمسی و با قیام ایل بویراحمد بر علیه حکومت پهلوی به کوه گیلویه و بویراحمد تغییر یافته، اما در تمامی متون تاریخی پس از اسلام در 1200 سال گذشته همواره آن را کوه گیلویه نام بردند. اینجا طبیعت سنگ تمام گذاشته و از چشمه ها و رودخانه ها تا دریاچه ها و تنگه ها و از قله های کوهستانی تا دشت های سرسبز این سرزمین را به زیور طبع آراسته است. می خواهم شما را به سفری در جغرافیایی به وسعت یک تاریخ ببرم. می خواهم شما را به تاریخی بسیار فراتر از عصر اسلام ببرم. به تاریخی ببرم که بارها رفت و آمد تمدن‌های کهن ایران را به چشم دیده و در این رفت و آمدها بارها قوانین باستانی پیشین را فراموش کرده و بارها نام خود را تغییر داده. پارسوماش، دربند پارس،
الیمایس، بلاد شاپور، کوه گیلویه و سرانجام کوه گیلویه و بوئر احمد، نام هایی که هر کدام میراثی از عصری از تاریخ ایرانند. بیایید ببینیم چرا این سرزمین هر بار به یک نام خوانده شده و هر بار داستانش چه بوده. اما بگذارید پیش از آن شما را به عصری بسیار فراتر از تاریخ ببرم. با گذشت هزاره ها و شکلگیری تاریخ در غرب آسیا، نخستین دولت نظاممند فلات ایران نیز پای به عرصه وجود گذاشت. دولتی که توسط مردمانی سخت کوش و اجتماعی پدید آمد و توانست گستره وسیعی از جنوب فلات ایران را در قلمرو خود جای دهد. ایلام، دولتی با شکوه که از شوشان تا انشان را مطیع خود ساخت و نظامات سیاسی اجتماعی ویژه‌ای در ایران پدید آورد. در شوش و اونتاش ساختار قدرت سیاسی خود را بنیان گذاشت و دشت خوزستان را مقر فرمانروایی قرار داد. اگرچه در این عصر قدرت‌های دیگری از جمله آکادیان، بابلیان و آشوریان نیز در غرب آسیا حضور داشتند، اما ایلامیان به دشت خوزستان بسنده نکردند و کوهستان‌های جنوب زاگرس از سرزمین کوه گیلویه تا استان فارس کنونی را هم در قلمرو خود جای دادند و این سرزمین‌ها را وارد عصر جدیدی کردند که پیش از آن هرگز تجربه نکرده بودند. کوهستان دنا در شمال کوه گیلویه و بوئر احمد میراثی طبیعی در جنوب غربی ایران است که میراث‌های گرانبها از تاریخ ایلامیان را در خود جای داده است. پژوهش‌های اندکی در خصوص این دوران در این سرزمین صورت گرفته و رازهای ناگفته بسیاری از عصر ایلامیان در کوه گیلویه باقی مانده است. اما آثار کشف شده در گورستان لما و روستای چال شاهین در جنوب کوه دنا به همراه بقایای به دست آمده از جلگه باشت و دره دیشموک مهر تأییدی است بر آغاز خیز تمدنی کوه گیلویه در بیش از 3500 سال پیش. بیایید به داستان نام‌های این سرزمین بازگردیم. پارسوماش اولین نام تاریخی این سرزمین بود که در این سفر تاریخی شما را به آن دوران خواهم برد، به 850 سال پیش از میلاد مسیح. در این دوران مردمان قوم آریا راه مهاجرت به قلب فلات ایران در پیش گرفتند. مادها به غرب ایران آمدند، پارت‌ها به شرق ایران کوچیدند و پارس‌ها راه جنوب در پیش گرفتند و در کوهستان‌های زاگرس سکونت یافتند. پارسیان در گستره‌ای از قلمرو ایلام ساکن شدند و آن را پارسوماش به معنای سرزمین پارس‌ها لقب دادند. بر اساس اسناد تاریخی به دست آمده از این دوران که عمدتاً کتیبه‌های آشوری است، سرزمین پارسوماش از شمال خوزستان آغاز می شد و بخش‌های میانی زاگرس را در بر می گرفت و تا کوه گیلویه و بوئر احمد امروز ادامه می یافت. قدرت گرفتن پارسیان در قرن پنجم پیش از میلاد تاریخ جهان را وارد عصر جدیدی کرد. پارسیان با کوروش فرمان روای بزرگشان تمامی ایران و غرب آسیا را تسخیر کردند و امپراتوری عظیم هخامنشی را پدید آوردند.
پدید آوردند. یک امپراتوری جهانی با قلمروی از سه قاره جهان، از کوهستان‌های هند در شرق تا اروپا در شمال غرب و از سرزمین‌های آسیای میانه در شمال شرق تا مصر و مدیترانه در غرب. در این عصر کوکیلویه و بویراحمد به دربند پارس تغییر نام یافت و به دروازه امپراتوری پارس به سوی مصر، مدیترانه و اروپا تبدیل شد. امپراتوری باشکوهی که تنها 229 سال جهان را از وجود خود بهره‌مند ساخت. صفحات تاریخ پر است از روایت‌های تراژیک و داستان‌های آمیخته به افسانه، اما پایان این امپراتوری باشکوه یکی از تراژیک‌ترین روایت‌های تاریخ جهان است و اینجا در بند فارس نقطه پایان داستان امپراتوری جهانی هخامنشیان بود. تنگه پیلاپرسیکا در کوهگیلویه و بویراحمد امروز، اینجا آخرین نقطه مقاومت در برابر هجوم بیگانگان یونانی مقدونی بود و آخرین سنگر ایران در برابر لشکر اسکندر مقدونی، لشکری که از مقدونیه تا تمامی یونان باستان و از گرانیکوس و ایسوس تا مصر را با بی‌رحمی تسخیر کرده بود و در نبردی هولناک در گوگمل داریوش سوم آخرین شاه هخامنشی را هم شکست داده بود و اکنون با فتح بابل و شوش رهسپار تخت جمشید شده بود. لشکری که در تمامی جنگ ها پیروز شده بود حالا به دروازه پارس رسیده بود و در آستانه فتح پایتخت هخامنشیان قرار داشت. در حالی که فاتحانه در حال عبور از سرزمین کوهستانی دربند پارس بود، ناگهان بارانی از سنگ و تیر و آتش بر آنان فرو بارید. اینان گروهی 5000 نفره از مردمان دربند پارس به فرماندهی آریو برزن بودند، گروهی شجاع که بارها خشم اسکندر مقدونی را برانگیختند و ناتوانیش را در بزنگاه کوهستانی دربند فارس نشان دادند. بیش از 40 روز جنگیدند، مقاومت کردند و جان خود را فدای وطن کردند. پس از کشته شدن قهرمانان دربند پارس بود که اسکندر مقدونی به تخت جمشید دست یافت و این شهر که بزرگترین شهر دنیای باستان بود را به آتش کشید. الیماییس، نام دیگری از تاریخ این سرزمین در بیش از 2000 سال پیش. شما را به یک قرن پس از فروپاشی هخامنشیان می‌برم، به زمانی که اسکندر مقدونی پس از سالها جنگ و غارت و کشتار در قلمرو ایران بر اثر بیماری ناشناخته‌ای از پای درآمد.
بیماری عجیبی که اسکندر پس از تب شدید بدنش فلج شد و پس از سالها جنگ و غارت و کشتار مرد. سالهایی که دیگر امپراتوری قدرتمند هخامنشیان وجود نداشت و نوعی خلأ قدرت در خاورمیانه باستان شکل گرفته بود. در این شرایط یکی از فرماندهان اسکندر مقدونی دولتی یونانی تبار به وجود آورد. نامش سلوکوس بود و نام دولتش سلوکیان. سلوکیان اگرچه چیزی در حدود یک قرن بر سرزمین‌های ایرانیان در غرب آسیا حکومت کردند، اما همواره در جنگ و تنش به سر می‌بردند. گاهی با جنبش‌های برآمده از مادها و پارس‌های ایرانی و گاهی با دولت تازه تأسیس روم در اروپا. اما سرانجام این حکومت یونانی تبار پس از سالها جنگهای طولانی توسط یک قوم دیگر ایرانی بیرون رانده شد و از میان رفت. این قوم پارت‌ها بودند و یک امپراتوری ایرانی دیگر برپا کردند. یک نظام سیاسی فدرالی و متشکل از 18 ایالت نیمه مستقل در درون قلمرو که توانست 475 سال بر غرب آسیا فرمان روایی کند. ایالت هایی که با آنها اپارخی گفته می شد و اگرچه به صورت نیمه خود مختار اداره می شدند، اما تحت حاکمیت کلان امپراتوری بودند. یکی از این اپارخی ها که از بزرگترین ایالات امپراتوری هم به شمار می رفت، ایالت بزرگ الیمایس در جنوب فلات ایران و در غرب ایالت پارس بود. ایالتی که در قرن دوم پیش از میلاد سرزمین کهن کوه گیلویه را به قلمرو خود ملحق ساخت و بیش از 5 قرن بخشی از آن باقی ماند. اسناد تاریخی نشان می‌دهد که شهر ایزه در خوزستان پایتخت الیمایس بوده و هنوز هم آثاری از الیماییان در اطراف این شهر وجود دارد. اما بزرگترین میراث بازمانده از الیماییان در جای دیگری است. در دره‌ای در جنوب کوه گیلویه. شما را به دره‌ای از دل تاریخ می‌برم که به دلیل پوشش گسترده درختان سرو کوهی به دره سروک مشهور است. ساکنان قدیمی اینجا که مردمانی از قوم لور بهمه‌ای هستند به آن تنگ سولک می‌گویند. اینجا میراثی گرانبها از تاریخ، فرهنگ و آیین‌های سیاسی اجتماعی الیمایان باستان وجود دارد. می‌خواهم شما را به آن دوران ببرم تا با بخشی از فرهنگ‌ها و آیین‌های الیماییان باستان آشنا شوید. من ارود شاه بزرگ الیمایس تاج شاهیم را از الهه های سرزمینم می ستایم. اما الیمایس پایان کار تاریخ سرزمین کوه گیلویه نبود. تا
تاریخ همچنان به حرکتش ادامه داد و با گذر از جاده زمان به قرن سوم میلادی رسید. میخواهم اسرار دیگری از تاریخ این سرزمین را برایتان آشکار کنم، اسراری که به دست آوردن آنها در لابلای صفحات تاریخ گمشده این سرزمین کاریست طاقت فرسا، اما زوایای پنهان تاریخ استان کوهگیلویه و بوی رحمت را برایمان آشکار می‌سازد. برای روشن شدن یکی از اسرار سرزمین کوهگیلویه به نقش رستم در فارس امروزی می‌رویم، جایی که شاپور اول ساسانی در کتیبه‌ای در کعبه زرتشت از دختری نام برده که به عقد جدش ساسان در می‌آید. نام آن دختر دینک بود و لقبش رام بهشت. محمد ابن جریر طبری، مورخ ایرانی قرون سوم و چهارم هجری، داستان این دختر را در تاریخ طبری آورده است. رام بهشت دختر بوچهر بازرنگی، حاکم استخر پارس، در قرن دوم پس از میلاد بود. با ساسان موبدی از نیایشگاه آناهیتا در استخر پارس درآمیخت و پسری به دنیا آورد که بابک نام گرفت و بابک هم به مانند پدر موبد آتشکده بزرگ آناهیتا در استخر پارس گردید. بابک هم صاحب پسری شد به نام اردشیر. این پسر همان اردشیر بابکان نوه ساسان و رام بهشت بود که در سپتامبر 224 میلادی با شکست اردوان پنجم آخرین شاه اشکانی یک امپراتوری را بنیان گذاشت. یک امپراتوری جهانی دیگر از ایرانیان که به نام پدر بزرگش ساسانیان نام گرفت. از اردشیر بابکان، فرزند شاپور اول این امپراتوری را به اوج قدرت رساند. او تمامی قلمروهای پیشین ایرانیان از آسیای میانه و رود سند در شرق تا دریای سیاه و مدیترانه در غرب آسیا را به قلمرو ایران ملحق ساخت و سه امپراتور بزرگ روم باستان، گوردیانوس، فیلیپ و والریانوس را طی نبردهایی کشته یا به اسارت گرفت. اقداماتی که شاپور را تبدیل به قدرتمندترین پادشاه ایرانی در جهان پس از هخامنشیان نمود. اما اقدامات شاپور تنها به مسائل سیاسی نظامی محدود نبود. شاپور چندین شهر بزرگ و همراه مجموعه ای از سدها و جاده های کوچک و بزرگ را در سر تا سر ایران بنا کرد. از بیشاپور در فارس تا نیشابور در خراسان و از شاپور خواست در لرستان تا گندی شاپور در خوزستان. اما در این میان سرزمینی هم وجود داشت که سرزمین بازرنگیان بود و زادگاه رام بهشت جد مادری شاپور. جریر طبری بازرنگیان را مردمانی ساکن جنوب زاگرس نوشته که در عصر اشکانیان حاکمیت استخر پارس از فارس تا کوهگیلویه و بوی رحمت امروز را در دست داشتند. امروزه روستای بازرنگ در حومه شهر یاسوج بازمانده ای از آن دوران است و رام بهشت جد مادری شاپور هم دختر گوچهر بازرنگی. این نسب اجدادی احتمالاً علاقه شاپور به این سرزمین را در پی داشته است و شاید همین علاقه بود که سبب شد این سرزمین کوهستانی در دوره ای از تاریخ سرزمین شاپور خوانده شود. سرزمینی که با ورود اعراب مسلمان به ایران بلاد شاپور خوانده شد. من
امید عبداللهی، مستندساز و پژوهشگر تاریخ، شما را به این سفر تاریخی آوردم و اکنون می‌خواهم شما را به سفری به گستره تاریخی بلاد شاپور ببرم. می‌خواهم شما را به جغرافیایی ببرم که طبیعت نقشی مهم در شکل‌گیری تاریخ آن ایفا کرده است و شما را با تاریخی آشنا کنم که ساکنان این سرزمین یک هارمونی ویژه با طبیعت در آن خلق کردند. از کوهستان با شکوه دنا که عبور کنیم، گستره وسیعی از کوه‌ها و دره‌ها را در برابر خود می‌بینیم. می‌خواهیم بلاد شاپور باستان را پیدا کنیم و این طبیعی است، چرا که تاریخ بلاد شاپور را سرزمینی کوهستانی یاد کرده. با جستجو در لابلای تاریخ به نوشته ای از یک جغرافیدان عرب می رسیم. نوشته ای از محمد ابن احمد مقدسی در قرن 4 هجری که در حقیقت مربوط به زمانی است که قرنها از پیدایش بلاد شاپور می گذشته. اما مقدسی در کتاب احسن التقاسیم فی معرفت الاقالیم از سرزمینی نام برده که شاپور بنا نهاده و بر دیگر شهرهایی که در خراسان و خوزستان بنا کرده بود ترجیح می‌داده. او آنجا را سرزمینی کوهستانی نام برده که آب و هوای بخش‌های گرم سیری آن به دمشق در سوریه شباهت داشته. بنابراین باید از کوه‌ها و دشت‌های میانکوهی بسیاری گذر کنیم تا این سرزمین باستانی که تنها اثرش در تاریخ نوشته‌های همین جغرافیدان در بیش از 1000 سال پیش است را بیابیم. با استفاده از توپوگرافی و جغرافیای کوهستانی این سرزمین، مرزهای تقریبی بلاد شاپور باستان پیدا می شود. بلاد شاپور، سرزمینی که در حدود 10,000 کیلومتر مساحت داشته و بیش از 2/3 جغرافیای امروزی استان کهگیلویه و بویراحمد را در خود جای می داده، یعنی مساحتی معادل ایرلند شمالی در غرب انگلستان. از کوههای ساورز و دمه در شمال تا خائیز در جنوب و از کوههای سفید و سیاه در غرب تا کوه خامی در شرق مرزهای این سرزمین را شکل می دادند. کوه نور با بلندای 3450 متر میلیون ها سال است که بر بام بلاد شاپور ایستاده و بر سلسله کوه‌ها و دشت‌های آن حکمرانی می‌کند. می‌خواهم شما را به تماشای بلاد شاپور ببرم. می‌خواهیم بدانیم چه رازهایی در تاریخش وجود داشته و چرا تا کنون سر به مهر باقی ماندند. پروفسور هاینس گاوبه در کتاب ارجان و کهگیلویه از یکی از این رازها پرده برمی‌دارد. او در این کتاب از شهری نام برده که در حدود 5 قرن روزگار پر رونقی داشته و مرکز بلاد شاپور باستان به شمار می‌رفته. شهری که در گذر زمان به کلی از میان رفته و هیچ اثری از آن باقی نمانده و تنها در لابلای خانه‌های روستای ایدنک در حاشیه رودخانه مارون میتوان بقایای اندک از آن یافت. نام این شهر جومه بود، شهری که از عصر ساسانیان تا قرون اولیه اسلامی بخشی از ارجان در کوره قباد در ایالت پارس به شمار می‌رفت. مقدسی در قرن 4 هجری جومه را شهری با آب و هوای دلگشا و شبیه به قوطه دمشق در سوریه نوشته است و هاینس گاوبه علت رونق شهر جومه را عبور جاده‌ای مهم از بلاد شاپور می‌دانسته که بیش از 700 سال یکی از جاده‌های جنوب غرب کشور به مرکز فلات ایران به شمار می‌رفته.
جاده ای که با انشعاب از راه شاهی جنوب ایران وارد بلاد شاپور می شد و با عبور از کناره مارون به شهر جومه می رسید. یک باستانشناس انگلیسی در سفری باستانشناختی به جنوب غرب ایران این جاده باستانی را کشف کرده بود. سر مارک اورلستین، باستانشناس مجاری الاصل که این سفر باستانشناختی را از دهه 30 قرن 20 میلادی و از شیراز آغاز کرده بود. او در جنوب غربی کوکیلویه و بوی رحمت راهی را کشف کرد که با انشعاب از جاده شاهی جنوب ایران وارد بلاد شاپور می شد و به شهر جومه می رسید. و این همان راهی بود که 30 سال بعد هاینس گاوبه آن را عامل رونق و شکوفایی جومه در بلاد شاپور دانسته بود. در شمال کوه نور راه ادامه می‌یافت و به شهر پر رونق دیگری در شمال بلاد شاپور باستان می‌رسید. به شهری که نامش زیز بود. شهری که محمد ابن احمد مقدسی در قرن 4 هجری و ابن بلخی مورخ قرن 6 هجری در سفرهایی که از شمال خلیج فارس به سوی مرکز ایران می‌رفتند، آن را شهری آباد و پر رونق یاد کردند. اما شهرهای نابود شده زیز و جومه تنها بخشی از اسرار گم شده تاریخ بلاد شاپورند. گذر از تنگه 4 کیلومتری پیرزان شهر دیگری از تاریخ این سرزمین را پدیدار می کند. شهری که معماری ویژه‌اش بازتابی است از تعامل چند هزار ساله مردمان این سرزمین با طبیعت خشن. شهری سنگی که امروزه دلی یاسیر نام دارد و صحنه است مبهم از تاریخ پر رمز و راز بلاد شاپور که تنها یک نوشته از آن در تاریخ یافت شده است. حسینی منشی مورخ عهد صفوی آن را شهر دیلحاصیل نام برده و از عشایری کوچ رو سخن گفته که 400 سال پیش در این خانه های سنگی سکونت یافته بودند. شهری که به دلیل عدم کاوش های باستان شناختی کسی نمی داند ساکنان اصلیش که بودند، از کجا آمدند و سرنوشتشان چه شد؟ بقایای به جای مانده نشان می‌دهد که شهر سنگی دری یاسیر بیش از 500 خانه در خود داشته و از کوچه‌ها، پل‌ها و تمامی شاخص‌های شهرسازی برخوردار بوده. شاخص‌هایی که دری یاسیر را به شهری اسرارآمیز در تاریخ بلاد شاپور مبدل ساخته.
اما بیشک این شهر کوهستانی تنها نمونه تعامل میان انسان و طبیعت در تاریخ بلاد شاپور نبوده است. شما را به تماشای صحنه دیگری از تعامل میان انسان و طبیعت در بلاد شاپور می‌برم، جایی که رودخانه‌ها صحنه‌های این هارمونی را ترسیم کردند. این مارون است، رودی که هزاران سال است از قلب کوه گیلوی جان می‌گیرد و به سوی خلیج فارس می‌رود. اما در میانه راه به عاملی مهم در شکل‌گیری شهرها و روستاهای این سرزمین تبدیل شده است. رودی که از جویبارهای دامنه‌های شمالی و غربی کوه نور در شمال بلاد شاپور سرچشمه می‌گیرد، در میانه راه چشمه‌سارهای کوهستانی از لوداب تا آبریز به آن می‌پیوندند و با عبور از تنگه‌ها و دشت‌های بلاد شاپور به سوی جنوب رهسپار می‌شود. رودی که در طول تاریخ همواره مردمان بسیاری در کناره آن ساکن شده و از مزایایش بهره‌مند شدند. دشمن‌زیاری‌های کوه‌گیلویه قرن‌هاست که در بخش‌های شمالی کناره رود مارون ساکن شدند و با هدایت آب این رودخانه مزارع برنج و باغات بزرگی پدید آوردند که هم منبع درآمد آنهاست و هم به این منطقه زیبایی خاصی بخشیده است. شما را به شمال بلاد شاپور می‌برم، به ارتفاعات شرقی کوه نور. به دشتی میان کوهی در ارتفاع 2000 متری می‌رویم که هم بهشتی برای طبیعت گردان است و هم سرچشمه رودخانه دیگر از بلاد شاپور. این دشت تسوج است، ییلاقی در شمال بلاد شاپور که تنین آواز چکاوکایش از اولین نشانه های بهار این سرزمین است. درست زمانی که صدای پای آب بر پهنه تسوج گوش ها را می نوازد، رگهای حیات در بلاد شاپور نیز به تپش در می آید. این چشمه سرکرته در تسوج است، یکی از رگ‌های حیات در بلاد شاپور و سرچشمه اصلی رودخانه خیرآباد. به چند کیلومتر پایین‌تر در شرق دشت تسوج می‌رویم. اینجا روستای گلبهار است که در اردیبهشت ماه بهترین ایامش را می‌گذراند. جایی که نوتی دیگر از موسیقی حیات در حال نواخته شدن است. هیاهوی روستا و صدای غرش آب در اطراف گلبهار نشانه اوج بهار در بلاد شاپور است. آبشار گلبهار سرچشمه دیگر رودخانه خیرآباد در بلاد شاپور است، آبشاری که محلی برای خوشگذرانی حکام قاجاری جنوب غرب ایران هم بوده است. این کتیبه سنگی در کنار آبشار گلبهار مربوط به 1258 خورشیدی است و نشان دهنده این موضوع است. کتیبه‌ای که به دستور سلطان اویس میرزا ملقب به احتشام السلطنه، حاکم قاجاری نواحی کوه‌گیلویه و بهبهان در عهد ناصرالدین شاه
بر صخره‌ای در کنار آبشار گلبهار حکاکی شده است. آبهای تسوج دره‌ها و تنگه‌ها را در می‌نوردند، از روستاها و شهرک‌ها گذر می‌کنند و به سوی جنوب پیش می‌روند. پیش می‌روند تا به خلیج فارس بپیوندند. اما در میانه راه و در دشت خیرآباد گچساران، هارمونی جذاب دیگری میان انسان و طبیعت پدید می‌آورند، جایی که صحنه دیگری از تاریخ در کنار رود خیرآباد به نمایش گذاشته شده است. پلی که بنای اولیه‌اش به قرن پنجم هجری و به عصر سلجوقیان باز می‌گردد، اما پس از چندین بار تخریب در هجوم مغولان و تیموریان، سرانجام در دوره صفویه به دستور حسین علی خان زنگنه حاکم کهگیلویه بزرگ بازسازی و بدین شکل ساخته شد. صد متر پایین تر یک معماری باستانی دیده می شود که یادآور دوران حاکمیت ایدئولوژی زرتشتی در ایران باستان است. آتشکده فرزوک، میراثی از ساسانیان در 18 قرن پیش، جلوه ای از حاکمیت ایدئولوژی زرتشتی در ایران قرن سوم میلادی. ای پادشاه آسمان ها، ای تسلی دهنده قلب ها و ای روح حقیقت، ای کسی که هنر را در همه جا پراکندی و همه چیز را از آن آکندی، ای که گنجینه ای از هدایای نیک و بخشنده حیات از آب و باد و خاک و آتش به این سرزمین بخشیدی تا ما را از هر گونه آلودگی پاک کند و روح ما را نجات بخشد. به غرب کوهگیلویه می رویم، به جایی که دشت‌های شرقی خوزستان آرام آرام به دامنه‌ها می‌رسند و اولین نشانه‌های کوهستان‌های جنوبی زاگرس پدیدار می‌شوند. اینجا غرب بلاد شاپور باستان است، جایی که صدای آب چشم سارها و آبشارها در بلاد شاپور تنین انداخته است. به جنوب کوه سیاه می رویم. اینجا یکی دیگر از آراستگی های طبیعت این سرزمین خلق شده است. دریاچه ای کوهستانی در ارتفاع 1100 متری از سطح دریا که عمری به درازای زاگرس دارد. نام این دریاچه برم الوان است، نامی تاریخی به زبان لوری خاوری. برم واژه‌ای لوری به معنای تالاب است که ریشه در زبان پارسی میانه یا پهلوی باستان در عصر ساسانیان دارد و الوان نیز در حقیقت نام تغییر یافته المان است که دکتر احمد اقتداری تاریخدان معاصر ریشه آن را در تاریخ الیمایی مناطق بهمنی نشین در جنوب کوهگیلویه می داند.
به نحوی که بر همین اساس نام تاریخی این دریاچه کوهستانی را می شود برمعلمان یا همان تالاب الیمایان دانست. دریاچه‌ای که آب خود را از عمق 30 متری چشمه‌های زیرینش تأمین می کند. اکوسیستمی کوهستانی در غرب کوهگیلویه و بویراحمد که به ثبت ملی رسیده و میراثی طبیعی برای مردمان لر بهمه‌ای در جنوب غربی ایران به شمار می رود. همچنین بر سر راه یکی از راه‌های باستانی کوهگیلویه قرار داشته است. راهی از عصر الیماییس در بیش از 2000 سال پیش. کوها به دشت ها می رویم، جایی که تاریخ این سرزمین حرف های بسیاری برای گفتن دارد. به دشت سرسبزی می رویم که قرن هاست به دست مردمانش به این سرسبزی و خرمی رسیده. اینجا منابع آبی عظیمی وجود دارد که دشت چرام را به قطبی مهم در کشاورزی استان کوهگیلویه و بویراحمد تبدیل کرده و شهر چرام در میانه این دشت را نیز به یکی از کهن‌ترین شهرهای تاریخ کوهگیلویه و بویراحمد مبدل ساخته است. در چند کیلومتر آن سوتر در شرق چرام به میان کوههای جنوبی زاگرس می رویم، جایی که روستایی از هزاره اول پیش از میلاد قرار گرفته است. آرند، سکونتگاهی کهن در بلاد شاپور، روستایی آرام با مردمانی که به کار روزمره خود مشغولند. اما این ظاهر آرام چندان با تاریخ پرتلاطم آن مطابقت ندارد. آرند در قرن دهم هجری و به مدت 7 سال حکومت صفوی را به چالشی عظیم کشاند. اسکندر بیگ ترکمان در تاریخ عالم‌آرای عباسی از مردی نام برده که با شورشی بزرگ شاه محمد خدابنده صفوی را به دردسری عظیم انداخت. نامش قلندر بود و مردمان کوهگیلویه او را قلندر شاه می‌خواندند. او در 988 هجری خود را شاه اسماعیل دوم خواند و ادعای سلطنت کرد. قلندر شاه شورشش را از همین روستای آرند آغاز کرد و با استفاده از خشم مردمان لر که از ستم افشارهای صفوی حاکم بر کوهگیلویه به تنگ آمده بودند، آنها را به شورشی عظیم واداشت. محمد میرک ابن مسعود حسینی منشی مورخ عهد صفوی در ریاض الفردوس این داستان را چنین نقل کرده: قلندر شاه سپاهی 20,000 نفر از لرهای کوهگیلویه مهیا ساخت و در نبردی خونین بیش از 10,000 قبای نظامی قزلباشان افشار و ذوالقدر را در دره لرکوره آیند از پای در آورد. لرهای کوهگیلویه در نبردی چریکی کوهستانی خلیلخان افشار حاکم ایالت کوهگیلویه بزرگ را از پای در آوردند
و سلطان باقوم ارشدو و علی بیگ روملو عمرای ارتش صفوی را به فرار به سوی اصفهان واداشتند. اهمیت این نبرد برای شاه صفوی آنجا بود که او در دربار به خلیل خان افشار لقب پدر داده بود و اکنون در کوه گیلویه کشته شده بود. قلندرشاه پس از این نبرد به مدت 7 سال خود را حاکم ایالت کوه گیلویه بزرگ خواند و مرکز حکمرانیش را در شهر دهدشت مرکز این ایالت قرار داد. پس از 3 مرحله ناکامی، سرانجام شاه محمد خداونده صفوی سپاهی متشکل از 40,000 نظامی قزلباش که نیمی از ارتش آن روز ایران به شمار می رفت به سوی کوهگیلویه گسیل داشت. نبردی خونین در 995 هجری در شهر دهدشت شکل گرفت. نبردی که اگرچه پایان داستان قلندرشاه بود، اما نام روستای آرند را در تاریخ بلاد شاپور ثبت کرد. داستان قلندرشاه به ما یادآوری می کند که اگرچه مورخان آن عصر که عمدتاً از نزدیکان دربار بودند به نیکی از مبارزات مردم کوهگیلویه در برابر ستم جانکاه قزلباشان افشار یاد نکرده اند، اما تاریخ این سرزمین بارها نشان داده که هرگاه حاکمان داخلی و یا دشمنان خارجی به زور متوسل شده اند، ناکام مانده اند. و این در طی قرون متمادی به فرهنگ غالب مردمان لور از شمال تا جنوب زاگرس تبدیل شده است. فرهنگی که همچون قامت افراشته زاگرس سخت، نفوذناپذیر و مستحکم است. در سفر به بلاد شاپور در هر نقطه‌ای که توقف کردیم داستانی از تاریخ شنیدیم. داستان‌هایی از شهرها، روستاها، جنگ‌ها، شورش‌ها و داستان مردمانی که تاریخ این سرزمین را رقم زدند. اکنون می‌خواهم شما را به قلب تاریخ بلاد شاپور ببرم. می‌خواهم شما را به زمانی ببرم که شکوفاترین دوران این سرزمین بوده است. این شهر دهدشت است، مرکز کوه گیلویه کهن. قدیمی ترین منبع تاریخی در خصوص این شهر کتاب احسن التقاسیم محمد ابن احمد مقدسی در قرن 4 هجری است که از روستای کوچک به نام قریت الدشت در عصر آل بویه نام برده که در میانه دشتی حاصلخیز و بر سر راه جنوب شمال زاگرس قرار گرفته بود. قریت الدشت در گذر زمان به دهدشت تغییر نام یافت و دهدشت هم در عصر صفوی به اوج رونق و شکوفایی خود رسید. روزگاری که مرکز ایالت کوهگیلویه بزرگ یکی از ایالات 13 گانه امپراتوری صفوی بود. این خرابه ها بقایای همان دوران طلایی است که حکایت از مهارتی ویژه در ساخت شهرهای قرون 10 و 11 هجری در ایران دارد. آنچه دهدشت در قرن 10 داشت تنها در پایتخت و کلان شهرهای آن روز ایران وجود داشت. شهری برخوردار از شاخصهای مدرن شهری جهان آن روز. بازاری بزرگ و سرپوشیده با 4 کیلومتر راسته اصلی و فرعی که میشد تمامی کالاها و ملزومات زندگی در قرن 10 را در آن یافت.
تجارتخانه هایی که نقش شرکت های بازرگانی و توزیع و صادرات امروزی را ایفا می کردند. مساجدی که نماد وحدت مردم شهر بودند. مدارسی که به فرزندان دهدشت درس فضیلت، اخلاق و سازندگی شهر را می دادند. ارگی حکومتی که مرکز ایالت کوهگیلویه بزرگ و محل جلسات اداری این ایالت بود. حمام هایی که هم مکان بهداشت عمومی شهر بودند و هم محلی برای انجام مراسمات آیینی مردمان دهدشت. و کاروانسرایی بزرگ که حکایت از اهمیت دهدشت در قرون دهم و یازدهم هجری داشت. چه همهمه و هیاهویی که 400 سال پیش در معابر و بازارهای این شهر برپا نبوده. روزگاری که دهدشت از شهرهای مهم جنوب ایران بود و تجارت شغل اصلی مردمانش. دو قرن طول کشید و دهدشت 6 هجوم و تاراج را به خود دید تا به ویرانه‌ای که امروز می‌بینید تبدیل شد. از محمود افغان غلجایی در اواخر صفویه تا هجوم قبایل چهار بنیچه در پایان زندیه، طی این تهاجمات تمامی زیر ساخت ها و حتی منابع مکتوب شهر دهدشت از میان رفت و بسیاری از تجار و افراد سرشناس این شهر هم به دیگر شهرهای ایران مهاجرت کردند. بوشهر در روزگار قاجار مهمترین بندر تجاری خلیج فارس بود و مهاجران دهدشتی با سکونت دائمی در آن محله‌ای به نام کوی دهدشتی ها را در این شهر بندری بنا کردند و به اقلیتی تأثیرگذار در تجارت شمال خلیج فارس تبدیل شدند. حاج محمد تقی بوشهری، ملقب به معین التجار، فرزند حاج محمد رحیم دهدشتی، یکی از آخرین بازماندگان دوران شکوفایی دهدشت بود که بزرگترین تجارتخانه کشور در عهد قاجار را در اهواز و در کناره کارون بنا کرد. مردی با اصالتی دهدشتی که پس از مهاجرت خانواده‌اش در بوشهر به دنیا آمد و با رشد اقتصادی چشمگیر به چهره‌ای متنفذ در دربار قاجار و سپس پهلوی تبدیل شد. امارت دهدشتی در بندر بوشهر یادگار دیگری از بازماندگان مهاجران دهدشتی است که نزدیک به 2 قرن پیش و در عصر قاجار بنا شده است. امارتی که بزرگترین تجارتخانه روغن ایران در عهد قاجاریه بوده و متعلق به حاج غلام حسین دهدشتی بزرگترین تاجر روغن ایران بود. اما دهدشت امروز شهری خاموش است که دیگر نه تنها ایرانیان بلکه حتی مردمان امروزیش هم از گذشته نچندان دورش بیخبرند. گذر از دهدشت کهن پایانی است بر سفر به بلاد شاپور.
سفری به قلب تاریخ کهگیلویه و بوی رحمت.